أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الحي القيوم وأتوب إليه. سلام عليكم جميعا ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه. والحمد لله على عفوه بعد قدرته. والحمد لله على طول عناته في غضبه. وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ديان يوم الدين. اللهم صل وسلم على حبيبك ونجيبك وصفيك وخيرتك في خلقك حافظ سرك ومبلغ رسالاتك بشير رحمتك ونذير نقمتك سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين وصل على جميع الشهداء والصالحين وصل على أئمة المسلمين وهماة المستضعفين وهداة المسلمين. أما بعد، قال الحكيم في كتابه الكريم: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. خداوند علی اعلی را بر توفیق حضور در مراسم نماز جمعه سپاسگزاری می کنم، خودم که از همه بیشتر نیازمندم، همه شرکت کنندگان خواهران و برادران را بر رعایت تقوا پروا پیشه کردن سفارش می کنم، یادآور می شوم، چرا که ما انسان ها لحظه لحظه در زندگی در معرض آسیب و خسارت و زیان هستیم. ان الانسان لفی خسر. تنها وسیله و تنها عاملی که می تواند ما را در همه زمینه ها و در همه عرصه ها محافظت کند و حراست کند، پروا پیشه کردن، نظم و تقوا را رعایت کردن است. لذا آیات متعدد قرآن به این موضوع هم به صراحت و هم به اشاره پرداخته است. پیامبر رحمت ائمه معصومین مکررن در بیاناتشان به تقوا پرداختن و توجه کردن. امیر بیان امام سفیدرویان می‌فرماید: مردم آگاه باشید و هوشیار، تقوا را حفظ کنید و با تقوا خودتان را از همه خطرات حفاظت کنید. الا فسونوها و تسونو بها. خوشحال هستم که بعد از یک سفری کوتاه، سه جمعه توفیق حضور در مراسم نماز جمعه را نداشتم. مجدداً بعد از توفیق زیارت امام رؤوف علی ابن موسی رضا علیه آلاف و تحییت و سنا و زیارت حضرت عبدالعظیم حسنی علیه السلام و زیارت کریمه اهل البیت حضرت فاطمه معصومه،
سلام الله علیها مجدداً در کنار شما مردم در این مراسم و برنامه توفیق حضور پیدا کردم. در خطبه اول بر اساس شرایط که در کشورمان و در محیطمان حاکم است به یک بحث از مباحث اساسی و بنیادی می پردازم با استفاده از این آیه شریفه‌ای که در آغاز خطبه اول قرائت کردم، سوره مبارکه رعد آیه 11: ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. ترجمه این آیه و هدف این آیه این است که خداوند سرنوشت مردم، انسانها و اقوام را تغییر نمی دهد. ان الله لا یغیر ما بقوم، سرنوشت ها را خداوند تغییر نمی دهد، حتی یغیر ما بانفسهم، تا آنکه خود انسان ها تصمیم بگیرند، خود مردم، اقوام، گروه ها، جمعیت ها تصمیم بگیرند سرنوشت خودشان را تغییر بدهند. چون انسان را خدا موجود مختار آفریده، تصمیم با خودش است. اگر میخواهد تغییرات در زندگی و در جامعه پیدا شود، باید خودشان تصمیم بگیرند. به همین دلیل با توجه به شرایطی که مشاهده میکنیم، اگرچه در جلسات گذشته بحث مهمی را از منظر قرآن در خطبه اول پی می گرفتیم که پی خواهیم گرفت، تشخیص خیر از شر، اما در این هفته با استفاده از این فرمول سعادت و هدایت قرآن، یعنی این که جامعه تغییر نمی کند مگر اون که افراد، مردم، اقوام، ساکنین شهرها و کشورها و قاره ها تصمیم بگیرند خودشان برنامه ها را مدیریت کنند و عوض کنند. بحث کوتاهی را با عنوان حزم از نظر روایات با عبارت روان فارسی خودمان دوراندیشی در این خطبه مطرح میکنم. در خطبه دوم مباحث مربوط به اوضاع کشورمان، لویجرگه‌ای که در حال برگزاری است، حوادث بلخاب که شاهدش هستیم و اخبار و گزارشاتش را میشنویم، همینطور مناسبت مهم و تاریخی که داریم امروز، آغاز ماه ذی‌الحجه و روایت روز ازدواج حضرت امیر علیه السلام و حضرت زهرا سلام الله علیها هست، به این مسائل هم خواهیم پرداخت. اما مسئله اول و خطبه اول، عبارتی در روایاتمان به چشم می‌خورد، هم در کلمات پیامبر و هم در کلمات امیر بیان و ائمه معصومین، صحابه کرام، راویان معارف پیامبر، و اون این است که می‌فرمایند پیروزی با حزم و جزم است، پیروزی با دوراندیشی است، با آینده نگری است، پیروزی در هر عرصه، در هر هدف عالی، اهم از مسائل اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی،
گره خورده پیروزی و دوراندیشی و برنامه ریزی. در کنار برنامه ریزی فرمودن جزمم باید داشته باشین، یعنی اراده هم داشته باشین، پشتکار هم داشته باشین. قرآن از این مفهوم و عبارت و پیامبر می فرماید فاستقم کما امرت و من تاب معك. پیامبر، خودت و کسانی که به وسیله تو هدایت شدن و خدا رو آوردن استقامت و پایداری داشته باشین. مسلم است اول تشخیص هدف، برنامه ریزی مهم است، بعد استقامت. استقامت بی برنامه، جزم بی هزم، تلاش و سعی بی هدف انسان را نمیتواند از مشکلات خلاص کند و جامعه را به سرمنزل مقصود و سعادت و یک زندگی همه جانبه برساند. لذا فرمودن لا خیر فی عزم بلا حزم، سودی نداره، ارزش ندارد تصمیمی بی اندیشه، تصمیم عجولانه، تصمیم بی هدف، بی اندیشه، بی آینده نگری. این تصمیم درش خیری نیست. ما باید با چشم بصیرت، با فکر و اندیشه تصمیم ها را رصد کنیم، بررسی کنیم، کارشناسی کنیم. وقتی در اون مرحله، در مرحله دوراندیشی، در مرحله تصمیم گیری، در مرحله هدف شناسی درست هدف شناسی کردیم، اون زمان بخش عظیم از پیروزی را به دست آوردیم. ما زندگی پیامبر اسلام را که مطالعه کنیم از همین جا شروع شد. یک نفر عرض اندام می کند در عرصه شرک و جهل و کفر و عداوت و دشمنی قیام می کند، اما با حزم و برنامه. چند سال در مکه می ماند، از همه فرصت ها استفاده می کند، در اثر تنگنا و فشار هجرت می کند و با برنامه بر می گردد. این برنامه و این فرمول را در زندگی پیامبر ما شاهدیم، در زندگی سید الشهدا، در زندگی تربیت شدگان این مکتب به روشنی می بینیم. پس بخواهیم پیروز شویم باید دوراندیش باشیم. کوتاه نظری، پرداختن به منفعت‌های زودگذر، پرداختن به منافع شخصی، به منافع عده محدود، به منافع عده کوچک، جمعیت کوچک، همیشه مانع پیشرفت‌های بزرگ و حرکت‌های اصلاحی است. لذا اصل اولی برای پیروزی در اسلام حزم است، دوراندیشی است. در کنار دوراندیشی باید پشتکار داشته باشیم. امروز خیلی فرصت را نگیرم و در این مقوله خیلی معطل نشیم، فقط این حزم را تعریف کنم. این حزم که عامل پیروزی است، عامل رسیدن به هدف است. چیست؟ خیلی ها به این نیاز دارند، مخصوصا کسانی که اعتبار در جامعه دارند، قدرت دارند، مردم حرفشان میشنوند، رسانه ها صحبتشان منعکس میکنه، قدرت اجرایی دارند. همه و همه، مخصوصا این گروه ها و این آدرس ها
به این قضیه و به این راهکار بیش از دیگران ضرورت دارن. فرمودن بیان پیامبر و اهل بیت علیهم السلام بیان قرآن است. فرمودن هضم، نگاه کردن، نظر انداختن به عاقبت برنامه هاست. الهضم النظر فی عواقب الامور. هر کاری میخوای، هر تصمیمی میگیریم، نگاه کنیم آخرش چی میشه، میفهمیم. با یک نگاه، با یک فکر، با یک تمعنینه ما میتوانیم آخر قضایا را بخوانیم. این اقدام به کجا میانجامد؟ این تصمیم پایانش چه خواهد بود؟ لذا فرمودن هضم نظر به آخر و پایان کار هاست. این یک بخشی از کار. و مشاورت و ذوی العقول، بخش دیگر از هضم مشورت کردن است. با کی؟ با صاحبان خرد، با صاحبان فکر، با اصحاب دانش، با اصحاب فهم. ما اگر در برنامه های اجتماعی، در تصمیم های کلان که لازم است در کشور و جامعه من با اینها توجه کنیم، این دو اصل را مد نظر بگیریم، خیلی از امور اصلاح می شود. نگاه به عاقبت، مشورت صاحبان فهم. این مقوله یک مقوله نیست که ما بگیم دسترسی نداریم، محرومیم. نه، در هر جامعه ممکن است، در هر محیط ممکن است، در هر شرایط ممکن است. فکر کردن به آخر امر در هر شرایط برای انسان میسر است. مشورت با صاحبان فکر در هر شرایط برای انسان ها میسر است. اما مع الاسف خیلی ها از این فرصت و از این راه کار استفاده نمی کنند. زیاد معطل نکنم، فرمول دیگری را یا بخش دیگری را در بیان و در معرفی هضم که خیلی مهم است. این روزها متاسفانه کم از این فرمول استفاده می شود. فرمودن آدم با هضم، الهاضم، آدم دوراندیش، کسی است که عقوبت را به تأخیر می اندازد. فی سلطان الغضب، وقت ناراحت است، وقت غضب آلود است، وقتی به قدرت میرسد. انسان عظیم کسی است که در انگام خشم کسی را عقوبت نمی کند، مجازات نمی کند، میمانه. مجازات را در یک فضای آرام، در یک فضای تمنینه. و بالعکس انسان حازم، انسان دوراندیش، کسی است که در مرحله رسیدن به قدرت دنبال احسان است، دنبال نیکوکاری است، دنبال دلبری است و دنبال دلجویی است. گروهی که این گونه عمل کند، جریانی که این گونه حرکت کند، ایدئولوژی و مفکوره‌ای که با این روش وارد اجتماع شود، وارد اداره شود، وارد محیط‌های کلان اجتماعی و حیاتی مردم شود، محصول این حرکت پیروزی است، محصول این حرکت اقتدار است، محصول این حرکت ماندگاری است. ما به عنوان
پیروان قرآن، ما به عنوان پیروان پیامبری که خدا می فرماید انک لعلی خلق عظیم، پیغمبر تو دارای اخلاق بزرگ هستی، باید به این اصول غیر قابل خدشه، غیر قابل تشکیک دقت کنیم و اینها را در زندگی اجتماعی، در زندگی فرهنگی، در حکومتداری، در روابط بین خانواده، در روابط کوچکمان و در روابط کلان اجتماعیمان به کار ببندیم و نتیجه اش را خواهیم دید و از عجله، شتاب زدگی، از بی‌پروایی ها و از بی احتیاطی ها حذر کنیم. آخرین بیانم درباره عزم و دوراندیشی بیان است که امیر بیان فرمودن انسان دوراندیش کسی است که غرور دنیا او را از یاد آخرت فراموش نمی کند. هر حرکتی یک شتابی دارد، یک فرایند در واقع غرور و به خود نگاه کردن دارد. در هر عرصه، هر پیروزی، هر قدرتی که به دست می آید، انسان هاضم اون انسان است که این شرایط او را متغیر و متزلزل نمی کند و به فکر آخرتش هست. هر فرصتی را یک امتحان می داند. امید است با توجه به این اصول اساسی و بنیادی، حرکت های اجتماعی در همه محیط ها مخصوصا در کشورمان را خوب اداره کنیم و بدون نقص و عیب و بدون پشیمانی و ندامت از این معبرهای تاریخی عبور کنیم و به سرمنزل مقصود، به یک زندگی اسلامی انسانی و زندگی مورد خرد و تأیید عقل و فکر و دانش برسیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، الصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى علی امیر المؤمنین وعلى الصدیقة الطاهرة وعلى الحسن والحسین وعلی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسی ابن جعفر و علی ابن موسی و محمد ابن علی و علی ابن محمد و الحسن ابن علی و الحجت الخلف الصالح ائمه المؤمنین. بار دیگر خودم و همه شما عزیزان را به رعایت تقوا پروا پیشه کردن سفارش میکنم. نماز جمعه که در قرآن با عبارت فسعوا الی ذکر الله معرفی شده، اذا نودی للصلاة من یوم الجمعه، وقت صدای اذان نماز جمعه را میشنوید، یعنی لحظه حضور در
مراسم نماز جمعه فرا می رسد، فسعوا الی ذکر الله، با تلاش خودت را به محل یاد خدا برسان. مراسم نماز جمعه به تعبیر خدا در قرآن در سوره جمعه ذکر خدا معرفی شده و شما اگر دقت کنین سراسر این برنامه یاد خداست، اما یاد همه جانبه، یاد بزرگ و یادی که میتواند هفته ها، روزها، حتی ماها ما را با یاد خدا و با عشق به خدا و با تسلیم به خدا تربیت کند. به همین دلیل است که سفارش شده از حضوری در این مراسم غفلت نکنیم. حتی علی علیه السلام در زمان حکومتش زندانی های خطرناک را دستور می دادن در مراسم نماز جمعه شرکت کنند و برگردن. اسلام دین تربیت است. زندانی را با آوردن در مراسم نماز جمعه تربیت می کند تا اندیشه او را تغییر دهد. به همین دلیل اون چی که مهم است باید در نماز جمعه مطرح شود و مورد تحلیل و بررسی و مشکافی قرار بگیرد. اولین نکته ای را که در نماز جمعه مطرح می کنم، دیروز پنجشنبه جلسه بزرگ علمای دین در کابل برگزار شده و شروع شده. در جلسه ای که دیروز آغاز شد تحت عنوان نشست علمای دین در مرکز لویجرگه، بیش از 3000 تن از علمای دین و متنفذین در اولین جلسه که امارت اسلامی بعد از نزدیک به 10 ماه یا 9 ماه و چند روز از دوران حاکمیت و ادارهشان می گذرد، جلسه ای را با حضور 3000 نفر عالم و متنفذ برگزار کرده. از 34 ولایت کشور در این جلسه علما متنفذین حضور دارند. قرار است در این جلسه پیرامون موضوعات مهم صحبت شود: مسائل امنیتی، مسائل سیاسی، مسائل اجتماعی، وحدت ملی، پشتیبانی مردم از امارت اسلامی و ده ها موضوع دیگر. ما خوشحال هستیم که شاهد برگزاری یک چنین مجلس و برنامه وزین در مرکز کشور با حضور شخصیت ها مخصوصا علما هستیم. اما من به عنوان یک مسلمان، به عنوان یک کسی که شما مردم با حضورتان و اعتمادتان سالها در این سنگر، در این گوشه ای از کشور، این مراسم با شکوه و با عظمت را همیشه یاری کردین، وظیفه می دانم نکات را مطرح کنم. ما شاهد مجلس های متعدد در همین آدرس بودیم. امروز هم در امارت اسلامی شاهد نشست علما هستیم. دنیا، تاریخ، کشورها، همسایه ها، بیرونی ها
منتظرم فرایند این مجلس چه خواهد بود، محصول و اون چه که از این نشست بزرگ 3000 نفر جمعیت زیادی است، مخصوصا که علما هستند، از همه نقاط کشور هستند، دنیا منتظر است از دل این مجلس چه بیرون می آید، چه تصمیمی در این جرگه گرفته می شود. این باید دست کم نگیریم. اینها تابلوی معرفی برنامه هایی است که افغانستان جدید، افغانستان که حدود 10 ماه است با زعامت و با رهبری و با مسئولیت جریان اداره می شود که اینها منتسب بدین هستند، امارت اسلامی در رأسشان علما حضور دارند، لذا اولین سخنران این مجلس جناب ملا حسن آخونزاده رئیس الوزرای حکومت بود که ایشان صحبت را مطرح کردند، خواستند از همه علمای دین تا از نظام موجود حمایت کنند و در جهت حل مشکلات جاری کشور دست به دست همدیگه بدهند. هم خواسته خوبی است و هم وظیفه همه است تا از این جریان حمایت کنند، اما باید برنامه ها طوری تنظیم شود که همه مردم خودشان را در این آینه ببینند، همه نیازها در این فرایند و در این گفتگو به او توجه شود، به همه بخشهای زندگی مردم توجه شود. من خیلی سعی کردم این بخش قضیه را در نماز جمعه که مثل صحبتهایی که امروز و دیروز و روزهای آینده در این لوی جرگه ثبت می شود و به قلب تاریخ سپرده می شود، نسلهای آینده جریانهای بیرونی رصد می کنند، طبعا نماز جمعه هم در حد خودش که جمعیتی قطعا مهمان خدا در این مراسم حضور دارند از این ماجرام استثنا نیستند. علمایی که حضور دارند بدانند پیغمبر فرمود من استقبل العلماء، کسی که به استقبال علما می رود به استقبال ما آمده، پیغمبر فرمود. فرض کنین در یک مجلس پیغمبر آمد، شما به دیدن پیغمبر رفتید، امروز پیغمبر نیست، فرمود من استقبل العلماء فقط استقبلنی، کسی که به احترام علما، به عزت علما، به استقبال علما حرکت میکند، میستد، تعظیم میکند، پیغمبر فرمود به استقبال ما آمده. و من زارنی و من زار العلماء فقط زارنی، کسی که عالم را زیارت میکند، پیغمبر فرمود من را زیارت کرده، کسی که با علما می نشیند، پیغمبر فرمود با من نشسته. 3 فاکتور مهم. بعد فرمود کسی که با من نشسته باشد گویا با خدا نشسته. جلسه ای که 3000 عالم و متنفذ نشستن لازمش این است که باید بهترین تصمیم ها گرفته شود. ما خیلی از مشکلات را در تصمیم های گذشته شاهد بودیم. ما امروز وظیفه می دانیم این مسائل را مطرح کنیم از باب فذکر ان الذکر تنفع المؤمنین، یاداوری کن، یاداوری به نفع مؤمنان است.
که خدای ناخواسته باز هم تاریخ تکرار نشود. تصمیمات ضعیف برگزار گرفته نشود. اگر طبیعی است در بین 3000 عالم، اینطوری نیست که همه درجه یک باشند، اینطوری نیست که هر کس حافظ قرآن بود، هر کس حافظ روایت بود، ما بگیم ای همه عالم است که پیغمبر فرموده، هر کی با او نشست با خدا نشسته. شرایط داره. یکی از ویژگی های عالم گفتن حق است. نباید به خاطر بعض مسائل از اون چیزی که میفهمیم نگیم. مؤمن همه چیز در جلسه میگه، اون چیزی که فکرش فهمش ایجاب میکنه. تملق، نادیده گرفتن حقوق، ترس، اینها به صلاح جامعه نیست. من به همه تذکر عرض میکنم نریم سراغ افراد ضعیف. یک عنصر ضعیفی رو شناسایی کنیم، حالا عالم یا سیاسی یا فرهنگی، عنصر ضعیف برای که او حرف ما را تأیید کنه. این به صلاح ما نیست. شاید امروز ما را تأیید بکنه، اما فردا این دود به چشم خود ما وارد می شود. ما باید سراغ نخبه ها برویم، سراغ اندیشه ها برویم، سراغ مردان مرد و تسلیم خدا برویم، تا اینها حق رو بگویند، معرفی کنند، از جوانب حقوق و از زوایای حقوق ما را آگاه کنند، راه غیر قابل خدشه را به ما بشناسانند و ما را در رسیدن به اون هدف یاری کنند. تجمع علما لازمش یک حرکت اینچنینی است. عالم کیست؟ اون عالمی که پیغمبر فرمود که اگر با من بنشیند با خود با او بنشیند با من نشسته، با من نشسته باشد با خدا نشسته. فرمود همت العلماء الوعایه و همت السفها الروایه. دانایان به فهمیدن دقت میکنند، همت دارند. نادانان به روایت کردن. ما باید جامعه ما را آگاه کنیم. جامعه آگاه دنبال حرکت های نسنجیده نمی رود. جامعه با بصیرت دنبال رهبران خیالی حرکت نمی کند. جامعه ما سال هاست، قرن هاست از این کانال ضربه خوردن. به نام قوم، به نام خون، به نام منطقه سالها ما را به اسارت بردن، به گروگان گرفتن. امروز باید علما مردانه مخلصانه در گفتن حقایق ترس و واهمه نداشته باشند. ما امیدواریم محصول این نشست یک تحول در افغانستان باشد و من به عنوان یک طلبه از حرکتی که مورد تأیید قرآن، مورد تأیید دین و خرد جمعی و دانش و فکر اصیل باشد، در قالب حکومت و در قالب یک برنامه حمایت خواهیم کرد. اما حقوق و مسلماتی که باید برای همه آحاد ملت لازم است مد نظر گرفته شود. در این جلسه یکی از موضوعات را که مطرح کردن و گفتگو شده، بحثی است که کمیسیون پیگیری مطالبات شیعه مطرح کردن. کمیسیون است که معروف شده به کمیسیون پیگیری مطالبات شیعیان که
در گزارششان گفتن، البته یه چیزی است که تکراری است، جمعیت شیعه افغانستان 20% جمعیت افغانستان است. یعنی اگر افغانستان 40 میلیون جمعیت داره، 8 میلیونش پیروان اهل بیت علیهم السلام است. اگر 30 میلیون داره، 6 میلیون، این حد اقله. اما من باورم این است که جمعیت ما یعنی شیعیان اگر بیشتر نباشد یقیناً کمتر نیست. حالا بگذاریم در یک کشور یک جمعیتی 20% جمعیت کلانی است، شاید شایسته نباشه ما بعد از قرنها بیاییم بگیم مطالبات شیعه. شیعه امروز در این کشور حضور دارد، در عرصه فرهنگ، در عرصه سازندگی، در عرصه امنیت. من بارها عرض کردم ما شیعه را باید از زبان مراجع بشناسیم. شیعه همون شیعه است که آیت الله سیستانی معرفی کرده، شیعه است که امام صادق، شیعه ای که علما معرفی کردن. ما نباید شیعه را از تابلوی یک آدم که نکات ضعف داره بشناسیم. ما مطالبات را که مطرح کردن، حالا در قالب خلاصه صحبت یک کمیسیون حرف نداریم، اون چی را که شورای علما با او پرداختن در گذشته، علمای بزرگ ما مطرح کردن و امروز هم علمای دلسوز و در صحنه که حضور دارن، ما الحمدلله افتخار میکنیم که در تحول اخیر با آمدن امارت اسلامی تنها گروهی که در کنار مردم ماندن و صداقت و حقیقت خواهیشان را به اثبات رساندن علما بودن. در سخت‌ترین شرایط در کنار مردم بودن و این بودن در کنار مردم افتخار ماست. ما دوست داریم امارت اسلامی شیعه را از این زبان و از این بیان بشناسد، اینی که فقه جعفری را به رسمیت بشناسند. واقعا من بر اساس عقیده‌ای که دارم جای خجالت است یک کسی بیایه بگه در افغانستان ما مذهب جعفری را به رسمیت نمیشناسیم، اولا این جرأت کس نداره. باور کنین دنیا به طرح مسائل پوزخند میزند. مگر میشود 8 میلیون جمعیت در یک کشور زندگی کنه با عقاید ناب، با عقایدی که اصل توحید است، بالاترین معارف قرآن و اهل بیت در زندگیشان پیاده میشه، یک کسی بگه اینها را به رسمیت نمیشناسیم؟ این قضایا گذشته، اینها حرف نیست که دنیا بپذیره. ما رسمی هستیم. ما چی میخواییم؟ نماز داریم، عاشورا داریم، ما محرم داریم، ولادت ها را برگزار میکنیم، ما مکتب داریم، حوزه داریم. در حوزه های ما چی تدریس میشود؟ سخنرانی های علمای ما را بیاین بشنوین چی گفته میشود؟ معنا ندارد، اینا کهنه شده، تاریخی قضایا گذشته و کسی هم در هیچ عرصه‌ای با هیچ قدرتی نمیتواند جلوی 20% جمعیت کشور بیسته. ما در آخرین روزهای سقوط و اضمحلال حکومت گذشته، من لازم میدانم به کسانی که در ارتباط بودیم گفتیم نجنگیم. حتی بعضیا که این کار کردن بعدها پشیمان شدن، گفتم من روز اول به شما گفتم. برای چی می جنگیم؟ برای بقای یک عده؟ همون گونه که او زمان دنبال امنیت بودیم، دنبال آرامش بودیم، امروز هم دنبال آرامشیم، امروز هم دنبال پیشرفت کشوریم.
امروز هم دنبال سازندگی هستیم. امنیت همه باید تامین بشه. الحمدلله برخورد امارت اسلامی از لحظه ای که آمده تا امروز الحق و الانصاف ستودنیز خوب است. من در سخنرانی که جمعه قبل در قم داشتم، تعداد زیادی از علما در جلسه ای که سخنرانی کردم حضور داشتن، گفتم این سیانمایی ها حقیقت نداره. ما در هیچ نقطه ای به جرم شیعه بودن یک حرکتی را ندیدیم و انتظار داریم مثل سال گذشته که ششم محرم امارت اسلامی وارد مزار شد و بعد از یک روز کابل گرفت، مراسم عاشورا و محرم ما به زیبایی تجلیل شد. بعدها مشکلات پیش آمد که اونها هم عوامل داشت. انشاءالله این برادری و این همدلی و این صداقت ادامه پیدا بکنه و ما مطالبه حقوق ما نداریم. عرض کردیم اگر در قالب وزارت و ریاست مطالبه نداریم، چون تاریخ گذشته نشان داد به یک آقای یک پستی دادن از آدرس شیعه و او برخلاف منافع شیعه عمل کرد، ما این گونه حقوق نمی طلبیم. ما بر اساس لیاقت، ما اگر قدرت اداره را داریم ولو در یک وزارتخانه ده ها شیعه باید باشه، در یک اداره باید نیروهای سازنده مخلص و مدافع منافع ملی باید حضور داشته باشه. در کشورهای دنیا ده ها مذهب زندگی میکنه، این مشکلی نیست. ما فرزند یک مادریم به نام افغانستان، ما پیروان اسلامیم. اختلاف مسائل مذهبی مشکلی ایجاد نمی کنه. ما طالب حقوق در یک قالب استاندارد و شناخته شده جهانی هستیم و یقین داریم این بسلای کشور است، این بسلای ملت است، این باعث دلدادگی می شود، باعث آبادی می شود، باعث پیشرفت می شود. قضیه ای که در بلخا پیش آمد، من از روزهای اول در صحبتهایی که با دوستان داشتم و حتی با خود مهدی که وقتی آمد به مزار دوستان اصرار کردن به استقبال مولوی مهدی برین، من به دوستان علما گفتم صلاح نیست ماها بریم، گفتم یک کسی را بفرستین. رفتن دوستانه، گفتم ببینین چقدر اندیشه داره. بعدها من به دفتر دعوت کردم و مقدار صحبت کردم، تذکرات را دادم، تذکراتی که بعدها یکی یکی اتفاق افتاد. جریان مهدی و اتفاقی که افتاد، این جریان مربوط می شود به امارت اسلامی و مولوی مهدی. مولوی مهدی یکی از نیروهایی بوده که در یک شرایط جذب امارت اسلامی شد. چقدر امارت به او احترام گذاشت، بزرگ کرد، مربوط به خودش میشه. واقعا هیئت‌های مختلف رفت، صحبت‌های زیادی شد، مذاکره شد. اینی که به نتیجه نرسیدن ما در ریز قضایا نیستیم، منتها مردم حسابشان از فرد جداست. من در این دو هفته ای که نبودم تماس داشتم با دوستانی که قضایای بلخاب رو رصد می کردن، نگران بودم و امروزم نگران هستم. یک فرصت خوبی، یک تجربه خوبی شد. همون حرف را که گفتیم خان، ما گفتیم شیعه را از زبان علماش بشناسیم. اگر بزرگ میکنین علما،
اگر تصمیمی میگیرین علما، این یک رابطه ای بود بین دوستان امارت اسلامی و مولوی مهدی. این روابط چطوری به هم خورد؟ از کجا این فاصله ها شروع شد؟ ما در جریان نیستیم، اما یک فرصت خوبی برای امارتی ها، برادران امارت اسلامی به وجود آمد. ببینیم اینها در بلخاب چقدر از عاطفه استفاده میکنند و کردن. مردم بلخاب اگر حمایت میکردن قضیه طور دیگری بود. حالا طبعا وقتی امکانات است، وقتی ثروت است، یک عده دنبال یک فرد را میفتند، اما این حرکت مردمی نیست. حساب مردم، حساب دوستان ما در بلخاب از حساب یک شخص جداست. اگر در این تحول محبت، عاطفه، برادری به نمایش گذاشته شود، یقین داریم اون نقطه هم مثل سایر نقاط تبدیل به یک مأمن امن میشه. من 12 محرم رفتم به دره صوف. یکی از بدترین، آسیب پذیرترین ولسوالی ها ولسوالی دره صوف بود، اما با همدلی، با تدبیر، با اعتماد، امروز ما شاهد آرامش کامل در دره صوف هستیم. ما امیدواریم که با محبت، با فرمول قرآن که فرمود اگر اتفاق افتاد، لا تستوی الحسنه ولا السیئه، زیبا برخورد کردن با زشت برخورد کردن برابر نیست. ادفع بالتی هی احسن، جریان خوب مدیریت کن تا دشمنی ها تبدیل به دوستی شود. ما امیدواریم با محبت، با مدیریت سالم قضیه بلخاب حل شود و امنیت برگردد. حیف است در شرایطی که کشور ما این همه فقر و بیچارگی داره، این همه امکانات، ثروت، جنگ آسیب کلان داره، دشمنان امنیت ما دنبال راه انداختن یک جریان های هستند در کشور. اینها باید جلوش گرفته شود، تبلیغات منفی بار نیاید. امیدواریم ماجرای بلخاب هم با سعه صدر و با هدفمندی، با حزم و دوراندیشی به شکل کامل انشالله مدیریت شود. خب ذائقه‌مان را تازه کنیم و انشالله دلهامان شاد شود. با نکته آخری که در نماز جمعه مطرح میکنم، امروز اول ماه ذی‌الحجه است، اعمال اول ما را انشالله فراموش نکنیم. طبق بعضی از روایات روز اول ذی‌الحجه، بعضی از روایات هم 6 ذی‌الحجه را گفتن، روز ازدواج با برکت علی علیه السلام و حضرت زهرای مرضیه سلام الله علیها است. امام صادق از قول پیغمبر نقل کرد که پیغمبر فرمود لولا علیون، اگر خدا علی رو خلق نمی کرد، لم یکن لفاطمه کفون، زهرا هم ترازو و هم وزن در بین خلقت نداشت. 9 سالش که تمام شد خیلی ها خواستگاری کردن، ثروتمندا، قدرتدارا، شخصیت ها از اکناف و اطراف مدینه، عظمای قبائل، رؤسای اشاعر، صاحبان مکنت و ثروت به خواستگاری زهرا آمدند. هر کی می آمد پیغمبر جواب منفی می داد. خب طبیعیه این همه جواب منفی، عده اعتراض کردند. پیغمبر فرمود که من شما را رد نکردم، بلکه خدا شما را رد کرده و امر فاطمه از جانب خدای بزرگ تعیین می شود و معین شده. فرمود ازدواج زهرا دست خداست. اما وقتی امیر المؤمنین وارد خانه پیغمبر شد، با اون حجب و حیایی که داره به نیت خواستگاری آمده،
اما نمیتونم مطرح بکنم. شرایط روحیاتی که داره، پیغمبر خودش شروع کرد به صحبت کردن، علی رو به زبان آورد. علی جان برای چی آمدی؟ به یک عبارت بسیار لطیف سردار امیر بیان، سردار سخن، اظهار کرد. پیغمبر با زهرا صحبت کرد، فاطمه جان کسی به خواستگاری آمده که در مردانگی، در غیرت، در سابقه، در شجاعت نظیر نداره، اما امکانات زندگیش محدوده، ثروت زیادی ندارد. زهرا فرمود پدر، نداشتن ثروت برای مردان الهی عیب نیست. اینجا بود که به اشاره زهرا اعلان رضایت کرد. پیغمبر از این برخورد فاطمه استقبال کرد و مراسم خطبه و عقد امیر المؤمنین و زهرای مرضیه یا روز اول یا ششم ذی‌الحجه برگزار شد. پیغمبر رو به علی کرد، فرمود بارک الله فی ابنت رسول الله، دختر پیغمبر برای تو مبارک باشد. علی جان رو به علی کرد، فرمود هذه ودیعتی، علی جان این امانت من است. رو کرد به زهرا، فرمود فاطمه جان علی خوب شوهری است. وقتی به هم دیگه محرمشان کرد، همین جمله را بگم و طولانی شد، از خانه بیرون می آمد، دستهای مبارک را به دو طرف دروازه گرفت، یک نگاهی به زهرا کرد، یک نگاهی هم به علی علیه السلام، فرمود تحرکم الله، خدا شما را پاک قرار بدهد، و تحر نسلکما، نسل شما را پاک و پاکیزه قرار بدهد. چی نسلی با برکتی، کریم اهل بیت، امام مجتبی، سید الشهدا، زینب کبرا، ائمه معصومین، امروز هم مهدی فاطمه، امید همه دلها. فرمود انا سلم لمن سالمکم، علی و زهرا من دوستم با کسی که شما را دوست بدارد، و حرب لمن حاربکما، من در جنگم، در ستیزم با کسی که با شما در ستیز باشد. استودعکم الله و استخلفه علیکما، شما را به خدا میسپارم، شما را در حمایت خدا قرار میدهم. تبریک عرض میکنیم و گرامی میداریم این پیوند الهی و این تلاقی دو دریا و تقارن دو ستاره بزرگ را، مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان. خدایا ایدی همه ما را در این ماه با برکت که برکات فراوانی دارد، در این روز و این مناسبت تعجیل فرج آقا و مولا من صاحب الزمان قرار بده. امنیت کامل برای ملت و مردم افغانستان قرار بده. خدایا پروردگارا دوستداران این سرزمین، دلسوزان این سرزمین به نصرت و عنایتت قرار بده. اون چی محتاجیم به هممان عنایت فرما. دشمنان امنیت ما، عزت ما، اقتدار ما اگر قابل هدایت نیستن، نابود و ریشکن بگردان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر الله والفتح و رأیت الناس يدخلون في دین الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا.